درسی از ادیسون در سنین پیری پس از اختراع لامپ یکی از ثروتمندان آمریکا به شمار می‌رفت و درآمد سرشارش را تمام و کمال در آزمایشگاه مجهزش که ساختمان بزرگی بود هزینه می‌کرد. این آزمایشگاه بزرگترین عشق پیرمرد بود. هر روز اختراعی جدید در آن شکل می‌گرفت تا آماده بهینه‌سازی و ورود به بازار شود. در همین روزها بود که نیمه‌های شب از اداره آتش نشانی به پسر ادیسون اطلاع دادند که آزمایشگاه پدرش در آتش می‌سوزد و حقیقتاً کاری از دست کسی بر نمی‌آید و تمام تلاش مأموران فقط برای جلوگیری از گسترش آتش به سایر ساختمان هاست. آنها تقاضا داشتند که موضوع به نحو قابل قبولی به اطلاع پیرمرد رسانده شود. پسر با خود اندیشید که احتمالاً پیرمرد با شنیدن این خبر سکته می کند و لذا از بیدار کردن او منصرف شد و خودش را به محل حادثه رساند و با کمال تعجب دید که پیرمرد در مقابل ساختمان آزمایشگاه روی یک صندلی نشسته است و سوختن حاصل تمام عمرش را نظاره می کند. پسر تصمیم گرفت جلو نرود و پدر را آزار ندهد. او میاندیشید که پدر در بدترین شرایط عمرش به سر میبرد. ناگهان پدر سرش را برگرداند و پسر را دید و با صدای بلند و سرشار از شادی گفت: پسر، تو اینجایی؟ میبینی چقدر زیباست؟ رنگامیزی شعله ها رو میبینی؟ حیرت آوره. من فکر میکنم که اون شعله های بنفش به علت سوختن گوگرد در کنار فسفر به وجود اومده. وای خدای من، خیلی زیباست. کاش مادرت هم اینجا بود و این منظره زیبا رو میدید. کمتر کسی در طول عمرش امکان دیدن چنین منظره زیبایی رو خواهد داشت. نظر تو چیه پسرم؟ پسر حیران و گیج جواب داد: پدر، تمام زندگی در آتیش میسوزه و تو از زیبایی رنگ شعله ها صحبت میکنی. چطور میتونی؟ من تمام بدنم میلرزه و تو خونسرد نشستی؟ پدر گفت: پسرم، از دست من و تو که کاری بر نمیاد. مأمورین هم که تمام تلاششون رو میکنن. در این لحظه بهترین کار لذت بردن از منظره هایی که دیگه تکرار نخواهند شد. در مورد آزمایشگاه و بازسازی یا نوسازی اون فردا هم میتونیم فکر کنیم. الان موقع این کار نیست. به شعله های زیبا نگاه کن که دیگه چنین امکانی رو نخواهی داشت. فردا صبح ادیسون به خرابه ها نگاه کرد و گفت: ارزش زیادی در بلاها وجود دارد. تمام اشتباهات ما در این آتش سوخت. خدا را شکر که می توانیم از اول شروع کنیم. توماس ادیسون سال بعد مجدداً در آزمایشگاه جدیدش مشغول کار بود و همان سال یکی از بزرگترین اختراع بشریت یعنی ضبط صدا را تقدیم جهانیان نمود. آری، او گرامافون را درست 1 سال پس از آن واقعه اختراع کرد. ارزش زیادی در بلاها وجود دارد چون تمام اشتباهات در آن از بین می رود.